یه تظاهرات تو بعد از شهادت امام حسین علیه السلام توی مدینه کردن ضد یزید که چرا امام حسین و اصحاب و اهل بیت و اینا رو کشته. معاویه فرستاد مسلم ابن عقبه که تو تاریخ مورخین بعد اسمش رو گذاشتن مسرف، یعنی اسراف در قتل کرد. اومد اباح المدینه، پول، خون مردم، اعراض مردم. انقدر این جیش شام نعوذ بالله تو تاریخ نوشتن زنا کردن با زن شوهردار و دختر بی شوهر و خود تمام این زناها که اولاد نمیشه. نوشتن اون سال 1000 تا بچه بی پدر به دنیا اومد. اسمش اسلامه؟ اون کشور اسلامی بوده. نمازم میخوندن، نماز جمعه هم میخوندن، روزم میگرفتن، حجم میرفتن. یعنی این مظاهر بوده.